خوش آمدید به این بخش. در این بخش میخواهیم جاوا اسکریپت یاد بگیریم که جاوا اسکریپت چی است. جاوا اسکریپت یک زبان برنامه‌نویسی سمت کاربر یا کلاینت ساید می باشد. یعنی چی؟ یعنی وقتی صفحه وب را باز میکنیم جاوا اسکریپت روی مرور ما اجرا می شود. با جاوا اسکریپت میتونیم متن روی صفحه را تغییر بدهیم، پیام هشدار نمایش بدهیم، متن روی صفحه را چاپ کنیم و اطلاعات را در کنسول خود و یا مرور خود ببینیم. خب شروع میکنیم با چند مثال. اینا را پاک میکنیم. یک پاراگراف یا پی استعمال میکنیم با آیدی پی1 و خط تولید شده خود ویز کد هم می نویسیم لوریم و همین رو کپی پیست میکنیم و این را آیدیش رو تغییر میده پی2 می باشد. خب آیدی چی کار میکنه؟ مثل یک نام مخصوص است که برای المان ها که در جاوا اسکریپت میتوانیم آنها را پیدا کنیم. همیشه یادتان باشد جاوا اسکریپت همیشه با اسکریپت شروع و پایان می‌یابد. می‌نویسیم اسکریپت و پایانش اینجا می‌نویسیم document dot get element با آیدی قوس باز قوس کلان و اینجا آیدی ما را انتخاب میکنیم یک دات انر میکنیم. انر HTML چی کار میکنه؟ خط ما رو تبدیل میده. مثلا حالا اینجا یک فش بدیم که لوریم شود انر در HTML مساوی باشد this is new text. یک مثلا حالا اگر رفرش میزنیم حالا دیدید که برای خط تولید کننده ویز کد را با ما تبدیل کرد با this is new text 1. حالا میریم سراغ آیدی دوممان. می نویسیم document get element by آیدی ما را انتخاب میکنیم p2 dot inner html مساوی this is new text 2 مثلا. document get element با آیدی چی کار میکند؟ یک مان که آیدی دادیم آیدی میرود و عنصر با یعنی متن داخل آن عنصر را تغییر میدهد. inner html متن ما را این متن ما را تغییر میده به این متن. حالا یک رفرش میکنیم و حالا میبینیم که تغییر داد کد دیگه خط دیگه ایمان را. خب حالا میرویم سراغ document write. این دستور مستقیما متن را روی صفحه وب چاپ میکنن. می نویسیم document dot write قوس کلان باز و می نویسیم document text یک سیمیکولن اضافه میکنیم صفحه ما رو رفرش میکنیم. حالا مستقیم چاپ میکنه. اگر بعد از بارگذاری صفحه این را اجرا کنیم همه صفحه قبلی پاک میشود. این را متوجه باشید. پس معمولا برای آزمایش با مثال ساده خوب است. مثلا در پروژه های واقعی کمتر است. حالا با مثال زدیم. حالا میریم سراغ alert. یک هشدار ساده می نویسیم alert قوس کلان باز داخلش می نویسیم this is alert و سیمیکولن باشه. حالا اگر رفرش میکنیم میبینیم که ما را آلرت در صفحه ما و با اوکی برطرف میشه. حالا میریم سراغ کنسول.
در صفحه جدا در آن نشان می‌دهد. مثلا کنسول دات لاگ. مثلا یک عملیه جمع انجام میدیم، دو مثبت دو، یک سیمیکولن در آخرش اضافه میکنیم. صفحه جداگانه که میخواید باز شود به کنترل شفت آی میزنیم، صفحه جداگانه ما باز میشود. اینجا در بخش کنسول میاییم، میبینیم که 4 اینجا عملیه جمع انجام شده و 4 شد، 2 جمع 2 4 میشود. اینجا میتونیم فایل خارجی هم ایجاد کنیم. اینجا من از قبل ایجاد کردگی دارم، اینجا app.js. هر آن چیزی که میخوایم در اونجا هم اضافه کنیم در اینجا هم اضافه کرده میتونیم. فقط اینجا با مثال آوردم و بعدها در اینجا کارهای زیاد به انجام دادن داریم. حالا طریقه وصل کردنش هم می نویسیم اسکریپت، می نویسیم src بعد apps.js، صفحه ما وصل می شود. حالا اینجا هر آن چیزی که انجام بدیم به ما انجام میدهد. مثلا می نویسیم همین کد را مثلا مثلا document with element by id باشد، مثلا اعصاب باز id ما را انتخاب میکنیم، یک داد inner html مساوی باشد با مثلا text ما. حالا فرش میکنیم، دیدیم هر چیزی که اونجا ما انجام دادیم اینجا هم انجام داده میشود. نکات مهم در دفعه اول هم گفتیم که بار اول جاوا اسکریپت نمیشه با اسکریپت شروع و ختم میشود. خطای ساینتکس یا اشتباه تایپی میتواند باعث شود که کد کار نکند. همیشه ابتدا باید آیدی یا کلاس المان ها را درست بدهید و document.write صفحه را پاک میکنه. حواستان باید جمع باشد.